خوشمزه است؟ بخور دیگه. احمد واقعا میخوای بلالو بفرستی مدرسه شبانه روزی؟ آره. حتی اگه من بگم نه؟ تو نه نمیگی. ببین این به خاطر آینده خودشه. نمیخوام توی محیط پر از عشق و توجه بزرگ بشه، اما اگر به خاطر آینده پسرمون مجبور باشیم یه مدت ازش دور باشیم، فکر نمی کنم براش مشکلی پیش بیاد. احمد من نمیتونم از بچم دور بشم. موقتیه. خواهش میکنم. برای همیشه که نمیفرستیمش. بلال از صبح هیچی نخوردی. زود باش اینو بخور. یه بار که بهت گفتم نمیخورم. از دست بابات عصبی؟ خب به من چه؟ باشه. هیچ کس اینجا منو دوست نداره. مامان تو رو با خودش نبرد. اون وقت من از اصل به خاطر تو هیچی نخوردم. باشه هر وقت مامان اومد همه با هم شام میخوریم. چقدر تو شیطون بلایی. بهت گفتم وقتی برادر کوچیکت به دنیا بیاد تو دیگه تو این خونه هیچ اهمیتی نداری. آره دیگه، فقط اونو تو این خونه دوست دارن. تو رو فراموش میکنن. گوش کن ببین چی میگم. معصومه لطفاً گوش بده. بگو. به خاطر خوشحالی تو من تصمیممو تغییر میدم. واقعا؟ آره. بلال هیچ جا نمیره، پیش خودمون میمونه. باشه؟ ممنونم احمد. خواهش میکنم. حالا بستنی تو بخور. الان دیگه همش رو میخورم. ای بابا بلال هنوز هیچی نخورده. نه خانوم، هی بهش میگم یه چیزی بخور ولی میگه تا وقتی مامانم نیاد من هیچی نمیخورم. تو برو تنهامون بذار. بلال تو نباید اینقدر ناراحت باشی. اینطور که فهمیدم به مامانت بی احترامی کردی. مامانم اومد پیش شما شکایت کرد. میدونی مامان بزرگ بابا هم کلی دعوام کرد. شما هم میخواید دعوام کنی؟ هیچ کس منو دوست نداره. بلال گوش کن پسرم. بلال کجا داری میری؟ نمیخوام با هیچ کس حرف بزنم. بلال این چه طرز حرف زدن با مادرته؟ تا به خاطر بدرفتاریت عذرخواهی نکنی مامانت دیگه پا تو اتاقت نمیذاره، فهمیدی؟ من از بچه بی تربیت خوشم نمیاد. یه راه حل برای این مشکل پیدا کردم. مدرسه شبانه روزی. تصمیمم اینه که بفرستیمش به مدرسه شبانه روزی. عشق ما لوسش کرده. دیگه خوب و بد از هم تشخیص نمیده. دوستم راست میگفت. هیچ کس منو دوست نداره.
بلال یعنی کجا رفته؟ بلال این بچه کجاست؟ بلال بلال کجایی؟ شانو بلال رو ندیدی؟ بلالو الان دیدم رفت چی پشت بوم. گفتی؟ بلال بلال وایسا تو برو باش حرف بزن. برو. بلال بیا پایین بلال. به خاطر مامان تو پسر خوبی هستی، بیا بغلم، بیا پیش مامان. آفرین پسرم، بیا پایین، زود باش بیا پایین. بلال این چه کاری آخه پسرم؟ از اینجا برو، نمیخوام بار حرف چرا مامان بزنم. جان؟ بلال مامان مگه چی کار کرده؟ تو مامانم نیستی دیگه، دوستم نداری. از اینجا برو، تو برادر کوچیکه رو دوست داری. بلال تو زندگی منی، چرا اینطوری فکر میکنی؟ مامان خیلی تو رو دوست داره. اگه دوستم داری چرا دعوا اون میکنی؟ دعوات میکنه که تربیتت کنه. همه پدر مادرای دنیا بچه هاشون رو دعوا میکنن که راه کج نرن. تو این سن بچه ها فقط بازی میکنن. این کارا چیه تو میکنی بلال جان؟ ببخشید بابا، دیگه تکرار نمیکنم. مامان نمیخوام برم اون مدرسه. من نمیذارم تو هیچ جا بری پسر گلم. فهمیدی قشنگ من؟ خب دیگه بیاین بریم پایین. بیا پسرم، تو قرار نیست جایی بری. اینا همش زیر سر توه هستینا؟ ها؟ نمیتونی از یه بچه کوچیک مراقبت کنی؟ نه خانم، انقدر توی خونه کار سرم ریخته بود که اصلا نفهمیدم. برای مدیریت یه عمارت باید چشم و گوشت همیشه باز باشه. باید حواستو جمع کنی. فرق تو خاله سمیه همینه. اون خیلی زن خوبی بود. سالها با ما زندگی کرد، ولی حواسش همیشه به همه جای خونه بود. گوشاش خیلی تیز بود. همه کارای این خونه رو به بهترین شکل داره کرد. خانم تو رو خدا منو ببخشید، اشتباه کردم. اگه اتفاقی برای بلال میافتاد این خانواده از هم میپاشید. شاید توی تصمیمم یکم عجله کرده باشم. خیلی زمان میبره تا تو یکی مثل خاله سمیه بشی. نه خانم اینطوری نیست، اشتباه کردم، ببخشید، معذرت میخوام، منو ببخشید، دیگه تکرار نمیشه. آدم جای ظلم خطاست دیگه. یه فرصت دیگه بهم بدید، تو رو خدا ببخشید، من معذرت میخوام. باشه، بهت یه فرصت دوباره میدم، ولی یادت باشه اگه یه اشتباهی دیگه ازت سر بزنه تصمیمم به کلی عوض میشه. همونطور که میدونی هیچی واسه من عزیزتر از بچه هام نیست. باشه دیگه کار اشتباهی نمی کنم خانم، ببخشید. هی سمیه رو میزنه تو سر من. این خاله سمیه هم افتاد مرد، آهش دامن ما رو گرفت. بچه که تقصیری نداره. در حقیقت همه ما فراموش کردیم که بلال هنوز اونقدر بزرگ نشده که این چیزا رو بفهمه و باهاشون کنار بیاد. تا حالا گل پرورش دادی؟ اگه گل پرورش داده باشی اون وقت میدونی باغبون کلی مراقب گل و گیاهاشه. همشون براش برابرن. به عنوان یه مادر تو هم باید اینو بفهمی که چرا رفتار بلال اینقدر یهویی
تغییر کرده و عوض شده. ما همیشه متوجه میشیم رفتار شخصی تغییر کرده اما پیگیرش نمیشیم. عاقل باش. بیشتر از قبل به بلال توجه کن. اینطوری بلال میتونه عضو جدید خانواده رو با تمام وجود بپذیره. کاری کن باغ ما همیشه همینطور سبز و آباد بمونه. شما به عنوان پدر و مادر باید تموم تلاشتون رو بکنید که یه گل اون باغ به اون یکی گل حسادت نکنه. اگرم مدام بخواین دعواش کنین یاد میگیره دروغ بگه و به دروغ گفتن عادت میکنه. اگه میخواین بچه‌تون درست کاری رو یاد بگیره باید باهاش مهربون باشی. نباید به هیچ وجه باهاش تند برخورد کنی. وقتی که وضع و اوضاع مناسب بود اون وقت نصیحتش کنین. یادتون باشه اگه حرفتون تلخ باشه باید با لحن نرم بیان بشه. اینطوریه که حرفتون تاثیرگذار میشه. ببینم تو داری به بدبختی حسینا میخندی؟ یا خدا چرا عصبانی میشی؟ من و تو به یه اندازه بدبختیم حسینا. خوب گوش کن ببین چی میگم. من خیلی برات احترام قائلم. جدی میگم. احترام تو احترام منه. سرفکندگی تو هم همینطور. ببین شانو، هر کی به من خیانت کنه رو بلدم چجوری با سر بزنمش زمین. من هیچ وقت قرار نیست بهت خیانت کنم. بهتره که نکنی، چون کسی که برام احترام قائله منو میشناسه. هر کی هم به من خیانت کنه رو فراموش نمیکنه. این یعنی میخوای از معصومه خانم انتقام بگیری؟ بگو ببینم نقشت چیه؟ ببین حسینا، کاری نکنی بلایی سرت بیادا. بلایی سر حسینا نمیاد. حسینا عادت داره با آتیش بازی کنه. من فقط نگرانتم، همین. آخه تو نمیخواد نگران من باشی. میدونم ترسویی، ندونم کاریات واقعا منو عصبانی میکنه. بابا نمیخواد عصبانی بشی، من باهاتم. این یه خوششانسیه که بتونی با حسینا باشی. حسینا هیچ وقت خائنا رو فراموش نمیکنه. بی خیال دیگه. بگو ببینم پسرم، واسه چی این کار رو کردی؟ مامان بزرگ، من ترسیده بودم. تو پسر شجاع منی، اون وقت میترسی؟ مامان بزرگ، من بچه‌م، واسه همینم میترسم. این حرفو نزن، باید شجاع باشی. دوست دارم که تو هم مثل بابا احمدت خیلی قوی باشی. ببینم تو تا حالا خورشیدو با دقت دیدی؟ آره دیدم. خورشید تموم طول روز نور میده، طرفای عصرم خسته میشه. آره منم دیدم که خسته میشه. به خاطر همینه که پایین میره. ولی به نظر تو برای همیشه پایین میره؟ نه مامان بزرگ، روز بعدش دوباره میاد بالا. تو میدونی کی امید دوباره رو برای بالا اومدن به خورشید میده؟ خدا، آقا معلم بهم یاد داده. خوبه. حالا میخوام یه چیز دیگه بهت بگم.
خدای بزرگ فقط به خورشید امید نمیده. خدای بزرگ به همه ما آدم هم امید میده. هیچ وقت نباید این حرفی که بهت گفتم و فراموشش کنی. هر کی یادش بره اون باخته. هیچ وقت نباید ناامید بشی. اونایی که ناامید شدن که هیچی. ولی تو اگه میخوای قوی باشی باید همیشه امیدت به خدا باشه. فهمیدی چی گفتم؟ آره مامان بزرگ. حالا اگه هر وقت برات مشکلی پیش اومد به من بگو. من و تو با هم دیگه از پسش برمیای. باشه مامان بزرگ. چرا نگرانی؟ دارم به بلال فکر میکنم. هر ستای ما اونو دوستش داریم. اصلا نمیفهمم چطور میتونه این کارو بکنه. تقصیر خودمونه. هر ستامون بعدش هم عصبانیت و سختگیریای من فکر میکنم همه اینا به بلال فشار آورد و باعث شد که چنین تصمیمی رو بگیره. نه احمد، مشکلی نیست. بلال هیچ وقت انقدر منفی فکر نمی کرد. یکی هست که داره روی فکرش تأثیر میذاره یا سعی میکنه که بلال رو تغییر بده. کی میتونه این کارو بکنه؟ حسینا تمام مدت سعی میکنه بلال رو کنترل کنه. از وقتی پاشو تو این خونه گذاشته حال هوای این خونه عوض شده. من نمیتونم فراموش کنم که چی به سر خاله سمیه اومد. احمد کل قصه این خونه عوض شده. بس دیگه معصومه، تمومش کن. دیگه داری زیادی بزرگش میکنی. احمد تو متوجه نیستی حسینا؟ معصومه لطفاً باید بدبینیت نسبت به حسینا رو کنار بذاری. اون فقط یه خدمتکاره، به همین چشم ببینش. اگه زیادی بزرگش کنی پس کی به من توجه میکنی؟ نذار رقیب من بشه. راهی که تو اسمشو گذاشتی عشق در اصل جاده مرگه. میدونی دیگه حرفا تکراری شده فاروق. تو اصلا نمیفهمی چی میگم. الان مغز من جز عشق چیز دیگه یا نمیفهمه. این راهو نرو، نابود میشی. اگه عاشق به دست عشقش نابود چه نامیرا میشه. این تصمیم آخرته؟ وقتی عشق معاصرت میکنه چاره ای جز تسلیم شدن در مقابلش نمیمونه. این راهو نرو فراز. چطور نرم؟ بدون فکر کردن بهش، بدون دیدنش حس میکنم توی قفسم. فاروق منم دوست دارم خوشحال باشم و زندگی کنم، ولی حتی اگه منم ازت بخوام بیخیال نمیشی؟ ببین فاروق، تو خیلی برای من عزیزی، ولی اون عزیزترینه. ببخشید. معصومه خانم براتون آب میوه آوردم. امروز آب میوه‌شو خورده.
هر چی که تو درست کنی و من لب بهش نمیزنم. نمیخوام واسه من کاری بکنی. ولی خانم مگه من چی کار کردم؟ جلوی من نمیخواد انقدر فیلم بازی کنی. تو از روبا هم مکارتری. ای بابا، ذات واقعی شینا. خودتو، افکار سیاه تو از بلال دور نگه دار، وگرنه بدترین رفتار ممکن رو باهات میکنم. خب ظاهرا نمیشه با تو کاری کرد. حسینایی که تو میشناسی مدام داره برات نقشه میکشه. ماما حالتون خوبه؟ بله. بیاین مامان، بیاین. مامان حسینه داروهاتون رو بهتون نداده؟ تقصیر حسینا نیست. من خودم ساعت بدی خوابیدم. به چی فکر میکنین مامان؟ زندگی در اصل یه فریب بزرگه، ولی با این حال خیانت نمیکنه. به هر حال مرگ برای هر کسی فرا میرسه. مامان ناراحتی تو دخترم واقعیت رو تغییر نمیده. دنیا یه کاروانسرای بزرگه. ما هم مهمونایی هستیم که چند روزی و توش میمونیم. نمیدونم کی وقت رفتن میرسه. خدا شما رو حفظ کنه مامان. من و احمد جز شما هیچ کسی رو نداریم. از ابراز محبتت ممنونم عزیزم، ولی این نمیتونه واقعیت رو عوض کنه. برای همینم یه کار مهم دارم که باید انجامش بدم. گوشیمو به هم بده. سلام علیکم آقای صدیقی، لطفاً امروز تشریف بیارین اینجا و تمام مدارکم با خودتون بیارین. بله باشه. خدا حافظ. پس لطف بفرمایید و هر چه زودتر خبرشو به هم بدین. بله با اجازهتون.
خانم جان، وکیلو چی کار داشتین؟ این وکیل از دادگاه می اومد دیگه، درسته؟ همه چی توی روستا مرتبه؟ من گفتم بیاد که وصیت‌نامه‌مو تنظیم کنه. یا خدا خانم دارید چی میگید آخه؟ شما مگه چند سالتونه که دارید وصیت‌نامه مینویسید؟ یعنی من منظورم اینه که الان که حالتون خوبه و کلی هم کار دارین، شما باید مراقب احمد آقا باشین، حواستون بهش باشه. بلالم که هست، بعد پسر کوچیکم تو راهه، کی قراره واسه سلامتیش دعا بخونه؟ خانم جون، اون عشق مادر بزرگشو لازم داره. مهمترین چیزی که الان باید بهش فکر کنید همین بلال و برادر کوچیکشن، درست نمیگم؟ خانم باید به حرفم گوش کنین، حرف از عزا و ماتم نزنین، حرف از تولد شادی بزنین. چی بهش میگن تحقق؟ چرا شما آرزوهاشونو محقق نکنین؟ حسینا تا اون موقع 7 ماه مونده. خانوم 7 ماه توی چشم هم زدن میگذره. اگه خوشحالین باید جشن بگیرین، اگه پول دارین میتونین چند بار جشن بگیرین و مراسم شادی برگزار کنین. منظورم اینه که هنوز برای جشن گرفتن وقت هست. 7 ماه دیگه هم دوباره جشن میگیریم. خیلی خوب باشه، در موردش فکر میکنم. حتما باید بهش فکر کنید. شما نباید الان وصیت‌نامه‌تون رو بنویسین. خانم شما هنوز جوونین. شانو، هی شانو، آماده شو، قرار جیبت فردا پر پول بشه. چی شده حسینا؟ نکنه بانک زدی؟ نمیخواد به حسینا زخم زبون بزنی. پول خود به خود به سمت من کشیده میشه. منظورت چیه؟ جلو ذوق نکن. اول بهم بگو که دقیقاً چی شده. قراره فردا واسه یه بچه معصوم تولد بگیریم. حسینا، ازت ممنونم که روحیه مامانو بالا بردی. خیلی ممنون. آقا ایشونم مثل مادر خودمن، وظیفمه بهشون کمک کنم. درسته. بفرما، راه بهتری برای تشکر ازت پیدا نکردم. نه آقا، نیازی به این کار نیست. بگیرش. باشه، چون شما گفتین میگیرمش. خیلی ممنونم. چقدر پول بهم داد. هر چقدر میشمرمش تموم نمیشه. پس من چی؟ تا حالا انقدر پول یه جا دیده بودی؟ بیا، همش مال تو. هر چی میگم باید گوش بدی تا بیشتر هوا تو داشته باشم. خیلی خوب باشه. چقدر دیگه کار داره؟ ها؟ فقط یکم مونده. حواستون باشه کارتون رو درست انجام بدین. وای اینجا رو مهمونا اومدن، زود باشین عجله کنین، باید خونه هم چراغونی کنین. روش گل بذارون، یکی اونجاست. اینو ببین چطوره؟ خیلی خوشگله. اینو مادر شوهرم به هم هدیه داده بود. چه جالب، چقدر نازه. میخوام اینو واسه حمام زایمانت بهت هدیه بدم. وای مامان، خیلی خوشگله. بذار کمکت کنم. ممنون. این شال متعلق به خاندان ماست. وای مامان، چقدرم خوش رنگه. روش گلم داره. من عاشق این گلا شدم. مبارکت خیلی باشه نازه. عزیزم. ممنون مامان. ماشاءالله. خیلی خوشگل شدی، بهت میاد. ممنونم مامان. مامان قشنگم. خیلی خوش رنگه. الان بپوشمش؟
آره منم اینطوری مینداختمش. منم اینطوری بندازمش. هر طور دوست داری عزیزم. ممنونم. وای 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 حسینا، تو چی کار کردی؟ وای خدا، شال خانوم اگه بو ببره چی؟ اون وقت چه خاکی تو سرمون بریزیم؟ چی کار کنیم؟ کی میخواد بهش بگه؟ فقط تو میدونی. تو میخوای بهش بگی؟ نه چرا باید بهش بگم؟ ولی بازم اینو قبلا مادر شوهر خانوم بهش هدیه داده بود. خیلی قدیمیه. چیزای کهنه هم پوسیده میشن دیگه. نمیذارم خوشحال بمونه. بشین و تماشا کن. اگه میخوای خوشحال باشی باید بهاشم بپردازی.